بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنوندگان گرامی و دوستان ارجمند، پیام ما را به دیگران رسانید تا از پاداش نیک محروم نشوید و گوش دهید تا آخر تا سیره پیامبری بزرگوارمان بهره شوید از نام و نسبش و خانواده‌اش. موضوع درس امروزینه درباره نام و نسب پیامبری بزرگوار صلی الله علیه و سلم و اهل و عائله و خانواده‌اش به شما پیشکش میکنیم. یکم چیزی که ما پیشکش می‌کنیم این نام و نسب پیامبری بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم. نام و نسب پیامبری بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم به سه قسم تقسیم می‌شود. یکم قسم آن که در اون اهل سیر، یعنی سیر نویسان، یا که آنهایی که عالمان سیرت هستند و عالمان نسب شناس. قسم یکم آن که در اون سیر نویسان، عالمان اهل سیرت و نسب شناسان، عالمان نسب شناس از عالمان اسلام که اتفاق کردند در قسم یکمش تا چی است از پیامبر صلی الله علیه و سلم تا کی است تا عدنان، و جزء دیگه‌اش که در آن اختلاف کردند. بعضی عالمان متوقف شدند و بعضی دیگر گفتند که درباره همون نسب پیغمبر گفتند. از عدنان سر می شود تا ابراهیم علیه السلام. و جزء سوم آن که و شکی نیست که یعنی که نه 100% درست است، نه 100% درست است. و اون چی است؟ اون از نسب ابراهیم علیه السلام سر می شود تا آدم علیه السلام. جزء یکم آن از نام پیامبر بزرگوارمان صلی الله علیه و سلم سر می شود که نام پیامبرمان محمد پسر عبدالله پسر عبدالمطلب، و مطلب نام حقیقیش شیبه هست. شیبه. بعد اون ابن هاشم که نام هاشم عمرو هست. بعد اون ابن عبد مناف که عبد مناف نامش چی بود؟ مغیره بود، نام اساسیش. ابن قصی که نام او چی است؟ زید است. ابن کلاب، ابن مره یعنی که فرزند کلاب، فرزند مره، فرزند کعب ابن لؤی و لؤی ابن غالب و ابن فهر. ابن یعنی که پسر، ابن فهر. و لقب آنها چی است؟ لقبشون قریش و به همین قریش، به قبیله قریش نسبت داده می شوند. ابن مالک، ابن نضر، و نضر نامش چی است؟ نضر نامش قیس است. ابن کنانه، ابن خزیمه، ابن مدرکه که مدرکه نامش چی است؟ نام اصلیش عامر است. ابن الیاس، ابن مضر، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. تا عدنان اومد رسید. تا همینجا اهل علم گویند که صحیح است، یگان شک و شبهه ندارد. خلاصه دیمش از عدنان بالا سر می شود. عدنان وای میگه پسر اود است، اود یا که اودد. بعد میگه ابن نایفهمینا همیسع، ابن سلامان، ابن عوس، ابن بوز، ابن قموال. خیلی نامای غریبن. ابن ابی، ابن عوام، ابن ناشد، ابن حذاء، ابن بلداس، ابن يدلاف، ابن تابخ، ابن جاحم، ابن ناحش، ابن ماخي، ابن عيض، ابن عيض، ابن عبقر، ابن عبيد، ابن دعا، ابن حمدان، ابن سنبر، ابن يثربي، ابن يحزن، ابن يلحن، ابن أرعوي، ابن عيض، ابن ديشان، ابن عيصر، ابن أفنان، ابن إيهام، ابن مقصرة ابن ناحس، ابن زارح، ابن سمي، ابن مزي، ابن عوضة، ابن عرام، ابن قیدار گفتیم که پسر اسماعیل است. اسماعیل پسر ابراهیم علیه السلام. خلاص اینمون ناماشونن، مهم هم نیستن این ناماشون. خلاص قسم سومش از نسب پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم از ابراهیم سر می شود تا چی؟ نسبش تا آدم علیه السلام. میگه ابراهیم این پسر چی است؟ طارح این نامش چی است؟ آذر است. آذر که در قرآن اومده است آذر. خیلی هم اختلافی. بعد میگه ابن ناحور، ابن ساروع یا کی صاروغ، ابن راعو، ابن فالخ، ابن عابر، ابن شالخ، ابن ارفخشد یا که ارفخشد طریقه من ابن سام سیاست
سام پسر نوح علیه السلام است. ابن لامک ابن متوشلخ ابن اخنوخ میگویند که گویا که ادریس علیه السلام است. ابن یرد ابن مهلائیل ابن قینان ابن انوشه ابن شیس ابن آدم علیه فرزند آدم علیه السلام. شیس فرزند آدم بود. این به سه قسم تقسیم میشه. نام پیغمبر صلی الله علیه و آله گفتیم نامش غریب و عجیب دارند. انا خانواده پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله، خانواده پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و آله چی نامیده میشود؟ به خانواده هاشمیه، هاشمیش میگفتند یا که عائله هاشمیه. با کی نسبت داده میشوند؟ به بابیش، بابی کلانش. هاشم بابی کلانش، هاشم ابن عبد مناف. پس درباره هاشم ما چی سخن میزنیم؟ هاشم خیلی که ما در گفته گذاشتیم، هاشم کی بود؟ هاشم این خیلی که گفتیم اون کسی بود که به دوش خود چرا گرفته بود؟ به دوش خود سقایه و رفاده را گرفته بود از بنی عبد مناف. یعنی که بنی عبد مناف هنگامی که آشتی کردند با کی؟ با بنو عبدالدار. با عبدالدار بنی عبدالدار چی کردن؟ آشتی کردن. بعد اون همین چرا خدمت خانه کعبه را تقسیمات کردن، یعنی که همون منصبایی که در خدمت خانه کعبه تقسیم کردن. به هاشم که رسید، هاشم که از چی بود؟ که از بنی عبد مناف که بود، چرا گرفت به دوش خود سقایه را. سقایه چی بود؟ سقایه این آبیاری کردن به خانه کعبه را برای حاجیانی که می آمدن آب آوردن و آب در وقت کم بود در خانه کعبه، آب که کم بود آوردن. سقایه ای ساقی شدن، معنای ساقی، آب میاری و مردم آب مینوشانی، آب کسی که حاج میبیاد. و رفاده این چی بود؟ رفاده این همون بود که پول جمع میکردن و در دوش کی بود؟ هاشم بود. پول جمع میکردن از دیگر قبیله ها و مردمای کم بغلی که حاجی‌ها که مردمای کم بغلی که می اومدن آنها را چی خوراک و غذا میدادن. این گفتیم سقایه و رفاده به دوش کی بود؟ به دوش هاشم بود. هنگامی که تقسیمات کردند بعد صلح با بنو عبدالدار. هاشم یک کسی بود که انسانی چی بود؟ ثروتمند بود، یعنی که مال و توانایی داشت، مال و ثروت داشت. انسانی چی بود؟ انسانی بسیار با نفوذ بود در همون در قبیلش و در مکه. هاشم کسی است که یکمین انسانی است که ثرید همین اوقاتی که ما میگیم تریت میگیم کو اوقات ما تریت میگیم همین، یعنی که نان ریزه میکنیم بعد از بالاش میریزیم، مثلا از بالاش شروع میریزیم، از بالاش مثلا چیزی میریزیم. همین زبان عربی ثرید میگن. ثرید همون پیشم پیغمبر همین ثرید دو اسم داشت. همین خوراکی که غذایی که نان از زیر نان ریزه میکنی و بعد از بالاش میریزی، چیزی نباشد قرطاو باشد یا که او پیشتر با دیگه خوراکا بدن. همین خیلی خوراک دو اسم داشت، میده کردن این نان و از بالاش ریختن شیر، مثلا شیر و روغن است از بالاش میریختن یا که شوربا میریختن یا که چیزی که هست. برای یکمین انسانی بود که برای حاجیان در مکه همین خوراک میداد. خوراکش ثرید بود، یعنی نامش اصلیش عمرو بود. برای چی او را هاشم نام گذاشتن؟ برای آنی که همین شکستن حشب میگن، حشمه شکستن و زبان عربی. هاشم یعنی که همون نان میده میکرد، نان می شکست. همین برای همین نامش هاشم موندن. هاشم اون کسی است که یعنی که راه اندازی کرد یعنی که دو رحله را دو بار سفر کردن برای قریش. رحله یعنی که سفر کردن در زمستان و تابستان. همینه که چی کرده بود؟ هاشم در اصل راه اندازی کرده بود، فکر هاشم بود. خلاصه هاشم وقتی که به سوی شام همچون تاجر به تجارت می رود، وقتی که مدینه می رود، در مدینه یعنی که ازدواج میکند، به تاجیکی ما زن میگیرد. سلمى بنت عمرو یکی از بنی عدی ابن نجار، از قبیله بنی عدی ابن نجار زن میگیرد و در همانجا زندگی میکند. در همونجا چه قدر یک مدت معین زندگی میکند. پس به سوی شام میرود. همسرش در نزد خانواده‌اش هستند، یعنی که هاشم همسرش حامله دار شده بود، زنش گذاشت و به طرف شام رفت. حامله دار با کی شده بود همسرش؟ به عبدالمطلب، بابی پیامبر. در شکم زنی هاشم که بود عبدالمطلب بود. پس هاشم وقتی که شام رفت، گفتیم شام فلسطین است، یک از چیای شام فلسطین است، حاضر فلسطین. وقتی که به غزه، به سرزمین فلسطین می رود، در همونجا هاشم از دنیا میگذرد و همسرش سلمى، گفتیم که همسر هاشم سلمى بود. سلمى وقتی که تولد میکند، عبدالمطلب در شکمش بود، عبدالمطلب تولد میکند سالی 497 میلادی.
عبدالمطلب به دنیا میبید. بعد همین عبدالمطلب لقبش بود، نامش نبود. بعد نامش در همونجا شیبه میگذارند. شیبه برای چی؟ موی سفیدی در سر انسان هست. وقتی که تولد که میشود در سر عبدالمطلب چی بود؟ موی سفید بود. برای همین نامش میگذارند شیبه. شیبه نه که موی سفید در سر داشتن. پس عبدالمطلب یا که شیبه نامش اساسیش تنه که به تربیه خود میگیرد. مادرش او رو در چی؟ در خانه پدرش در مدینه. پس از آنه که هاشم پدرش وفات میکند و یگان کس از خانواده پدرش یگان خبری ندارد درباره ای که هاشم زن گرفته بود و فرزند داشت. یعنی این دوجه هم زن داشت، یعنی خانوادهش هیچ کس نمیدوند. سپس گفتیم که هاشم یعنی 4 پسر داشت هاشم. یکی پسر آن اسد ابن هاشم و ابو سیفی ابن هاشم و نضله و عبدالمطلب ابن هاشم و 5 دختر داشت هاشم: الشفاء و خالده و ضعیفه و رقیه و جنه. و خیلی که فهمیدیم وقتی که هاشم وفات کرد، پس از هاشم همون سقایه میگن، ساقی بدن و همون خوراک دادن و نوشاک دادنی، آب دادنی، همون آب دادنی در مکه، یعنی که همون بدوش کی گذشت؟ هاشم به کی گذشت؟ وقتی هاشم وفات کرد به برادرش. نام برادرش چی بود؟ نام برادر هاشم برادرش چی بود؟ مطلب ابن عبد مناف. به مطلب گذشت. عمکی کی بود؟ مطلب. عمکی کی بود؟ عمکی عبدالمطلب بود. دادری کی بود؟ دادری هاشم ابن عبد مناف. مردی بسیار شریف و پاکیزه بود، مردی به ناموس بود، مردی فرمانروا بود، بسیار سننگ و ناموس داشت و بسیار فضلی بزرگی داشت در چی؟ در قومش. قریش اصلا او را چی می نامید؟ مطلبه فیاض می گفت. فیاض برای چی؟ فیاض نه که از همون برای سخاوتمندی بسیارش نامش چی می گفتن؟ فیاض، که بسیار چی میکرد؟ خیر و صدقه میکرد برای مردمان اهل مکه، برای حاجیان. و هنگامی که شیبه ای گفتیم کی است؟ عبدالمطلب. نام شیبه بود. عبدالمطلب وقتی که عبدالمطلب پسر هاشم وصیف می شود، به سن و سال جوانی می رسد. سن و سال جوانی که می رسد، مطلب عمکیش مطلب از او خبردار می شود. پس سفر میکند، از پیش می رود، در طلبش به مدینه می رود. هنگامی که به مدینه می رود و عبدالمطلب پسری اکش میشید، پسر هاشم اکش بود، یعنی که جنش می بیند، برادر زادش می بیند، آب دیده می ریزاند و به آغوش خود می گیرد و خواست که در همون سواره خود او را سوار کند، ولی اهل عائلش من میکنند تا آنی که مادرش به او راضگی ندهد. پس که مطلب از مادرش میپرسد که با همراهی او را فرستاند. پس مادر عبدالمطلب من میکند، نمیماند، باز میدارد پسرش. پس میگوید که مطلب امکش میگوید که بگذار این به همون دارایی پدرش برود، یعنی که پدرش که در هاشم در مکه چی بود؟ ساقی بود و هم یعنی که بدوش خود گرفته بود خدمت خانه کعبه را. بگذار این به پیشی به همون ملک پدرش برود و به سوی حرم الله، یعنی که حرم یعنی که خانه کعبه برود. پس این سخنان را که گفت مطلب، مادرش او را اجازت داد که برود. پس وقتی سوار شدن و به سوی مکه، در همون شطور سوار شدن و به سوی مکه آمدند. پس مردم گفتند، خلاصه وقتی که به مکه آمد، گفت مطلب گفت که این کی است؟ این پسری برادری من است، هاشم، که نامش عبدالمطلب است، شیبه. پس با همراهی امکیش زندگی کرد تا آنی که به وایه جوانی رسید. پس مطلب وقتی که در یمن بود هلاک شد، در ردمان در سرزمین یمن هلاک شد. بعدی مطلب بدوش خود خدمت خانه کعبه را بدوش خود کی گرفت؟ عبدالمطلب گرفت. پس برخاست و به خدمت قومش برخاست. آن چیزی که بابا کلانش میکردن همونها را باز برپا کردن گرفت و همون خدمت هایی که برای حاجیان میکرد و برای خانه کعبه میکرد به همون مشغول شد. پس بسیار نام و نفوذ پیدا کرد و بسیار خدمت کرد که یگان کس از پدر و بابایاش این خیلی خدمت نکرده بودند و به این مرتبه نرسیده بودند. خیلی مردم را احترام میکرد و احترام میکردند و قومش او را خیلی دوست داشتند و بعضی مردم که او را بد میدید برای آنها چی شد؟ خطر شد. پس وقتی که مطلب وفات کرد، نوفل شوریش برداشت و خدمت خانه کعبه را و همین منصب از دست عبدالمطلب به زوری کشیده گرفت. نوفل پرسید مردانی را از قریش که او را کمک کنند، یاری کنند بر ضد امکیش، بر ضد مطلب.
یعنی که فرزندان مطلب. پس مردم گفتن که ما بین تو و بین عمکیت و خانواده عمکیت چی دخالت نمیکنیم و بر ضد آنها نمیخیزیم. پس عبدالمطلب نامه فرستاد به کی؟ به برادران مادرش، تقایهاش از بنی نجار، نامه به طریقه شعر نوشت که آنها را چی با کمک خود چی کرد؟ آنها را با کمک خود خواست که او را عبدالمطلب را کمک کنند. پس تقایش نامش ابو سعد ابن عدی با 80 سواره آمد به سوی خانه کعبه آمد تا آنه که یک جای از مکه نزدیکی مکه همونجا چی گرفت؟ همونجا کمین گرفت و ایستاد. پس عبدالمطلب آنها را پیشواز گرفت. فقال گفت به آنها، گفت که خانه برویم ای تقا. پس تقاش گفت که برادری مادرش گفت که ابو سعد گفت که نه والله تا آنه که من با نوفل وا نخورم. پس از آن نوفل آمد و آنها یک دیگر را دیدند. در نزد نوفل واقف شد. آمد در نزد نوفل که نوفل در چشتگی بود، در نزدیکی خانه کعبه نشسته بود با همراهی بعضی از شیخ‌های قریش، آدمای با نفوذ قریش نشسته بود. پس ابو سعد شمشیر خود را کشید از غلافش و گفت قسم خورد به خانه کعبه که اگر که همون چیزهایی که از پسری خواهرم گرفته ای اگر به او بر نگردانی همین شمشیر خود بر بالای تو میزنم یا که در تو جا میکنم شمشیر خود را، یعنی که میکشمت. گفت که همون سقایه و رفاده را مگرداندم به پسری خواهرت. پس در نزد همون ثروتمندان و با نفوذان قریش همه آنها را همچون گواه حسابید که منه گواه حسابید. گفت که همچون شاهد که سخن گفت در پیش آنها گفت که شما شاهد هستید که همین سخن نوفل گفت که من همون چیزی که از عبدالمطلب گرفتم به او باز گرداندم. به خانه عبدالمطلب آمد و چند روزی در اونجا ایستاد. پس عمره کرد و باز به سوی مدینه بازگشت. هنگامی که همین حادثه روی داد، نوفل همون انسانی که شورش برداشت و گرفته بود از دست عبدالمطلب با بنی عبدالشمس ابن عبد مناف چی کردن؟ دوستی کردن بر ضد کی؟ بر ضد بنی هاشم، ای قبیله هاشم. و هنگامی که قبیله خزاعه دیدن که بنی نجار از مدینه که آمده بودن آنها عبدالمطلب را کمک کردن، پس بنی خزاعه گفتیم که وقتی که دیدن که آنها بنی نجار عبدالمطلب را کمک کردن، آنها گفتن که ما هم عبدالمطلب را به وای رساندیم، چه خیلی که شما او را به وای رساندید، پس ما حق بسیارتر داریم که عبدالمطلب را کمک کنیم. برای آنه که مادر عبدمناف از قبیله خزاعه بود و در دار ندوه در آمدند و با بنی هاشم صلح بستند و همراه شدند بر ضد کی؟ بر ضد بنی عبدالشمس و نوفل، همون نوفلی که خواست که سرداری خانه کعبه را از دست کی؟ عبدالمطلب بگیرد. بر ضد آنها چی شدند؟ اتحاد شدند بنی خزاعه با بنی هشام بر ضد کی؟ بر ضد بنی عبدالشمس و نوفل. و همین اتحاد آنها سبب شد در چی؟ سبب شد در فتح یا کشادن مکه، چیزی که در آینده می آید. از مهمترین چیزایی که رخ داده بود برای عبدالمطلب از همین شأنی همین بیت الحرام خانه کعبه دو چیز بود، یکی کندنی چاه زمزم، دیم همین حادثه‌ای که فیل ابرهه آمده بود. دو تا حادثه روی داده بود. خلاصه گفتیم یکم رخ داد آن همین است که وی در خواب می‌بیند که یک کس اشاره میکند برای او برای کافتنی یا که کندنی زمزم و همون جای زمزم برای او اشاره میکند، جاش اشاره میکند که همون جاست برای کندنش. پس عبدالمطلب از خواب میخیزد و به کندنی همون جای زمزم شروع میکند. در وقت کافت و کاب بعضی چیزهای مییابد، از جمله شمشیرهای بسیاری، از جمله همون لباسهای جنگی که از آهن هستند، آهوی از طلا که اینها را کی در زیر خاک کرده بود؟ همون وقتی که قبیله جرحم بودن، جرحمی ها، همون وقتی که آنها را از اونجا راندن، آنها همین چیزها را زیر خاک کردن. پس وقتی که در خواب که دید عبدالمطلب رفت همونجا را کافت و کاو کرد، همین چیزها را یافت. پس همون شمشیرها را یعنی که برای کعبه دروازه چی کردن؟ دروازه ساختن و در دروازه همون با طلا آراسته شده بود. همون وقت بود که عبدالمطلب کرده بود و در همونجا آب زمزم که برآمد، بعد همونجا چی شد؟
آب زمزم برای چی؟ برای حاجیان میداد. و هنگامی که آب زمزم برآمدن گرفت، آب زمزم چاه و چشمه کشید، قریش با عبدالمطلب در چی است؟ با مخاصمت رفت، نزاع پیدا شد بینشون، یعنی کشماکشی. و قریش گفت برای عبدالمطلب که ما را هم شریک ساز با همراهت در آب زمزم. پس عبدالمطلب چی گفت؟ گفت که نه، من این کار نمیکنم، این کاری است که خاص برای من است، این من در خواب دیدم، من کافتکاو کردم، برای من است. پس او را به این حال نگذاشتن. پس او گفت که کسی را که میخواهید بین خودم، بین من و بین شما شاید داور شود، حکم کند. پس به پیش یک فالبین رفتن از بنی سعد. خلاصه پیش همون رفتن و پس از آنجا وقتی که برگشتن، الله آنها را در راه نشان داد که همین چیزها خاص برای کی هستند. آنها را نشان داد که همین زمزم برای کی است؟ خاص برای عبدالمطلب است. در همون وقت، در همون اثنا، عبدالمطلب نظر کرد که اگر که الله برای من 10 فرزند عطا فرماید و 10 فرزند او به وایه رسند، به سن و سال جوانی رسند، یعنی که جوان مرد شوند، 10 کس، من یکی از آنها را و مرا من کنند از کسی که به من زوراوری میکند از گرد اطراف مکه، یعنی که وقتی که انسان 10 فرزند که داشت، دیگر اون هیچ کس به او یگان زورمندی نشان نمیدهد. پس من یکی از آنها را قربانی میکنم در نزد کعبه. همین نظر کرد همون وقت عبدالمطلب. دویم قصه ای که رخ داده بود برای عبدالمطلب این چی بود؟ این اون قصه هست که ابرهه صباح الحبشی که نائب یکمی نجاشی است در یمن است، در یمن که بود، هنگامی که دید عرب حج میکنند، به خانه کعبه حج میروند، پس یک کنیسای، یک چرکوی بزرگی برپا کرد، ساخت در چی؟ در پایتخت یمن، صنعاء. پس خواست که عرب ها به خانه کعبه حج نروند و به همین کنیسا به حج بیایند. پس به همین مقصدی همون ابرهه مردی از بنی کنانه شنید، همین سخن شنید که ابرهه همین را میگوید. در همون کنیسا ای چرکو در آمد و شب همون قبلگاهی همون چرکو را یا که کنیسا را با نجاست، با اخلاط آلوده کرد، همون جا پری نجاست کرد. هنگامی که ابرهه از این کار آگاه شد، پس خیلی خشم و غضبش بلند شد. پس لشکری جمع‌آوری کرد، لشکری خیلی بزرگی که عدد آن لشکر از 60,000 سرباز عبارت بود و حرکت کرد به سوی خانه که برای چی؟ برای خانه کعبه را ویران کند. از همه بزرگترین فیل را برای خود اختیار کرد و در لشکر او 9 فیل یا 13 فیل وجود داشت و حرکت را دوام داد، سیر خود را دوام داد به سوی چی؟ به سوی کعبه. هنگامی که ابرهه در راه می آمد، 200 شتری عبدالمطلب را در راه گرفته بود. پس از آن مرد را فرستاد به پیش عبدالمطلب که با او صحبت کند، همچون سردار قریش. پس عبدالمطلب، همون مرد آمد عبدالمطلب را گفت. عبدالمطلب رفت به پیش ابرهه. خاصه وقتی که پیش ابرهه رفت و در آمد، ابرهه وقتی که او را دید، از همون تخت خود خیست و با همراهی او در زمین نشست، یعنی که او را همچون گفتن که مردی نان و نمک دهنده است و بینوایان را خوراک میدهد، همچون خوجینی یا که سرداری خانه کعبه، سرداری قومش، او را احترام کرد، با همراهی در زمین نشست. پس وقتی که آمد گفت که یعنی که با ترجمان سخن میزدن. پس ابرهه گفت به ترجمانش که بگو چی میخواهد. پس عبدالمطلب به ابرهه گفت که تو 200 شتر مرا گرفته ای، همون 200 شتر مرا برای من باز بگردان. خلاصه وقتی که این سخن کی زد، ابرهه به او گفت که من وقتی که تو را دیدم بسیار برای من پسند آمدی، همچون مردی با نفوذ و مردی با چی؟ با قدر و قیمت. هنگامی که این سوال را از من پرسیدی، از نظر من خیلی قدر و قیمتت پایان رفت. برای وقتی در همین مسئله چی پرسیدی، در برای شترهایت پرسیدی که شترهای مرا برگردان. پس تو در برای شترهایت پرسیدی و من آمدم از یمن برای که خانه کعبه را خراب و ویران کنم. پس تو در این باره نپرسیدی که کعبه را ویران نکن، که این خانه کعبه دینی تو هست و دینی پدر و باباهای تو هست. درباره این از من نپرسیدی، سخن نزدی. پس عبدالمطلب چی گفت؟ عبدالمطلب گفت که من پروردگاری شتران هستم، یعنی که من صاحب شتران هستم و برای خانه کعبه پروردگاری است که او را
حمایه میکند. بین عبدالمطلب ایمان و یقین داشت که به الله که الله خانه کعبه را حمایه میکند. برای همین عبدالمطلب گفت که خانه کعبه پروردگار خود را دارد که او را صاحبی و حمایه میکند. پس ابرهه چی گفت؟ ابرهه گفت که کی مرا من میکند به در آمدن خانه کعبه؟ کی میتواند که مرا من کند؟ در پاسخ عبدالمطلب گفت که تو و اون خانه کعبه برو و سوی خانه کعبه. پس در همینجا سخن آنها به آخر میرسد و عبدالمطلب ترای خود را میگیرد و به خانه کعبه برمیگردد، حتی که به یک جای رسید نومش مغمس. در آنجا لشکر خود را گذاشت و آماده کرد فیلهای خود را و آماده کرد همه لشکر خود را و سربازان خود را برای درآمدن نزدیکی مکه است، همین قشلاق همین جا منطقه مغمس. خلاصه آماده کرد همه لشکر و سربازان خود را و فیلهای خود را برای درآمدن مکه. هنگامی که آماده شدن برای درآمدن و وقتی که در وادی محصر بودن، وادی محصر بین مزدلفه و بین چی است و بین مینا نزدیکی خانه کعبه، همون فیلها در جای نشستند و دیگر حرکت نکردند، به سوی خانه کعبه حرکت نکردند، از جای نخیستند و حرکت نکردند و هر گاهی که آنها را به دیگر طرف به دیگر جهت آنها را چی میکردند؟ اشاره میکردند و حرکت میدادند، میخیستند، حرکت میکردند. وقتی که به جهت کعبه آنها را میخیزاندند که بروند، آنها از جاش نمیخیستند، نمیرفتند، در جاش نشسته بودند. پس آنها در این حالت بودند که الله عز و جل برای آنها از آسمان پرنده های فرستاد. پرنده ها نامش چی بود؟ پرنده نامش ابابیل. همون پرنده های ابابیل در چنگ های خود سنگی داشت، سنگ های میده داشتند که اون سنگ ها از چی بودند؟ از سجیل، از دوزخ، و آنها را می پرتافتند به طرف همون لشکری که لشکری ابرهه، که همون سنگ ها وقتی که در انسان می رسیدن، انسان همه گوشتی بدنش می ریخت، همه سربازانی همون لشکر، افسرای لشکر همش قریب که چی همون با همون سنگ هایی که می پرتافتن به سوی آنها، هم پرنده های ابابیل، همه بدنشون می ریخت، همش می مردن. هر یک پرنده سه چی داشت؟ سه سنگچه میده داشت. یک سنگچه آن در نولش بود و دو سنگی آن میده، سنگچکای میده بودن مثل نخود. دو سنگ آن در چی بود؟ در چنگال هاش. دو سنگچه دیگر، یک تا در نولش، دیگه در چی؟ در چنگال هاش. هنگامی که آنها را میپرتافتند، آنها به همون نشان خود میرسیدند، به هر یک انسان میرسیدند، افسرها یا که لشکرهای چی ابرهه. وقتی که میرسید گفتیم اعضای بدن، گوشت بدنش میریختند و هلاک میشدند. و نه همه همون سنگ ها، نه همه همون آدما رسید و بعضی آنها عقب گشتن و گریختند. وقتی که میگریختند به همدیگر چی؟ به همدیگر میکوبیدن و میافتادن از جهتی که سراسیمگی و از جهت شتاب و در هر یک گوشه و کنار هلاک شدند. و اما ابرهه الله عز و جل برای او یک بیماری را فرستاد که اون بیماری، از اون بیماری که به سبب اون بیماری ناخنای انگشتانش میریختند و تا صنعا، تا همون یمن، پایتخت یمن صنعا نارسیده، مثل چی شد؟ مثل مرغی که به پر و بال است، سینه اش از دلش کنده شد، پس هلاک شد، خلاصه وفات کرد به سبب همون بیماری. و اما قریش از ترس آنها خانه کعبه را واگذاشتند و پراکنده شدند در شاخه های کوه و شاخه ها و در سری کوه پنهان شدند، خود را پنهان کردند از ترس ابرهه که آنها را نکشد با همون لشکر زیادی که داشت. پس هنگامی که این بلایی که به سری ابرهه آمد بلایی بود، پس این حال و این واقعیت رخ داد دیدن، آهسته آهسته از نشیب های کوه، از شاخه های کوه فرآمدند و به خانه های خود آمدند. این واقعه در ماه محرم پیش از مولد پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم به 50 روز یا که به 55 روز رخ داده بود. پیش از تولد پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم به 55 روز رخ داده بود. بعد 55 روز در بیشتر اهل علم پیغمبر تولد شده است که این میگه مطابق چی است؟ مطابق آخری ماه فوریه یا که اولی ماه مارس سالی 571 میلادی، یعنی که بعد حادثه فیل 55 روز. این یک حادثه ای که پیش از پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم، پیش از تولد پیغمبر شده صلی الله علیه و سلم که خانه کعبه را از دست ابرهه الله عز و جل نجات داد. برای همین وقتی که ما نظر میکنیم به بیت المقدس، میبینیم که مشرکان، دشمنای الله تسلط شدند، اولین مسلمانان را تسلط شدند و به زیر چی؟ زیر سیطرت خود، زیر چنگال خود گرفتند که اهل آنها مسلمانان هستند، اهل فلسطین، اهل بیت المقدس. خیلی که واقع شده بود برای بختنصر سال 587 پیش از میلاد و برای رومی ها سال 70 میلاد. خانه کعبه را نصارا زیر دست خود در آوردگی نیست، یعنی ضبط کردگی نیست. خیلی که ابرهه آمد خواست بگیرد،
اون نصارا بودن، ابرهه خواست بگیرد، الله عز و جل آنها را نیست و نابود کرد. مشکلی که حاضر بیت المقدس مسلمان‌ها هستند زندگی میکنن، در اون وقت خانه کعبه را مشرکا بودن نه مسلمان‌ها. خلاصه این واقعه وقتی که روی داد، حالت‌های ناگواری روی داد که خبری این به بیشترین دولت‌های پیشرفت رفته رسید. حبشی‌ها یا که حبشه در آن وقت بسیار حبشی‌ها که نصارا بودند بسیار رابطه و علاقه بسیار مستحکمی داشتند به چی؟ به رومی‌ها. و هنگامی که این حادثه روی داد و هم وقت فارس‌ها با رومی‌ها در چی بودند؟ زد و خورد بودند و آنها منتظر می‌شدند که یگان حادثه روی داد آنها چی به رومی‌ها هجوم آورند. پس از این حادثه فارس‌ها به یمن آمدند و یمن را ضبط کردند و این دو دولت روم و فارس همون وقت دو دولت پر اقتداری بودند، دو دولت پر اقتداری که در همون وقت سرداری میکردند. و همین حادثه وقتی که روی داد که حبشی ها ابرهه به همین حال رسید و بعد اون الله نشان داد قدرت خود را و چی شرفی بزرگی دارد خانه الله کعبه به آنها نشان داد و چی شأن و شرفی بزرگی دارد خانه کعبه که او را هیچ کس ضبط کردن نمیتواند. در همون حال اگر کسی که دعوت نبوت که میکرد این همین حادثه همین را طلب میکرد، همین رخ داد همین را طلب میکرد و همین تفسیر میشد. تفسیر برای چی؟ برای حکمت پنهانی که داشت خانه کعبه که الله نصرت داد او را، خانه کعبه را نصرت داد که خانه کعبه در زیر نصرت الله هست و مشرکان ضد اهل ایمان هرگز مقاومت کردن نمیتوانند. عبدالمطلب 10 فرزند داشت و آنها حارث و زبیر و ابو طالب و عبدالله پدر محمد صلی الله علیه و سلم و حمزه و ابو لهب و غیداق و المقوم و صفار و العباس. و گفته می شود که 11 کس بودند و 11 همش قسم. باز میگویند که 13 کس بودند و در همون 12 و 13 همش میگفتند که عبدالکعبه و حجله. و باز گفته می شود که همون عبدالکعبه این همون مقوم است و حجله همون غیداق است و اون کس از پسران عبدالمطلب نامش قسم نبود است. اما دخترانش 6 تا دختر داشت. حکیم گفتیم حکیم بیضاء و عاتکه و امیمه و اروه و بره و صفیه و عبدالله پدر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بود و مادرش فاطمه دختر عمرو ابن عائذ ابن عمران ابن مخزوم ابن یقظه ابن مره. یعنی که و عبدالله یکی از بهترین پسران کی بود؟ بهترین پسران عبدالمطلب بود و مردی چی بود؟ از همه پاکترشان، با عفترشان و پسندیده تر و محبوب ترشان بود به سوی پدرش. عبدالله پسر عبدالمطلب این چی بود؟ ذبیح بود، ای اون پسرش که میخواست قربانیش کند در پیش خانه کعبه برای که نظر خودش ادا کند. گفتیم که نظر کرده بود اگر 10 فرزند تولد کند. و هنگامی که عبدالمطلب فرزنداش که 10 نفر شدند و دانست که آنها او را حمایه میکنند، حفظ و حمایه میکنند، پس پسراش جمع کرد و گفت که خبر شد که من نظر کردم. پس پسراش گفتند که نظر کرده باشی به همون نظر خودت وفا کن. پس همه نامهای آنها را در همون چی نوشت، همون چی میگن کو قرعه میگن، قرعه نامهاش نوشت در همون قداح میگن، در همونجا نوشت. گفتیم کو لتره میکنن کو سو در نام همون درون لتره انتخاب میکنی همون چی را، همون نام خلاصه درون چی میپرتوان بعد همون انتخاب میکنی. خلاصه نامش نوشت همش نو بین در کدامش که همون سهم یا که همون سهمی همون به کدامش که آمد در کدامش که برابر شد یا که کدامش یا که از کدامش که برآمد یا که همون خیلی چوبک میتراشیدن بعد نامور در همون چوبک مینوشتن. خیلی هم با چند نمود بود خلاصه نامش نوشتن و بعد تاب دادن نام عبدالله برآمد سری میدهیش پدر محمد پیغمبر ما صلی الله علیه و سلم برای ذبح کردن قربانی کردن. پس عبدالمطلب کار گرفت و پسرش گرفت و به پیش خانه کعبه آمد برای چی؟ برای قربانی کردنش. عبدالله بسیار مرد زیبا بود، بسیار مردی با عفت بود. خواست که ذبحش کند، قربانیش کند. قریش منش کرد و خاصتا برادران مادر عبدالله منش کرد، از بنی مخزوم بودن و ابو طالب هم منش کردن که ذبحش نکن. اگه تقایاش منش کردن خلاصه بعد ابو طالب هم در اینجا شریک بود، من کرد که پدرش ذبحش نکنی. پس عبدالمطلب گفت پس ما چیکار کنیم؟ نظر خدمت ما چیکار کنیم که نظر کردم من؟ بین هم قدر در وقتی که نظر میکنن، وقتی که عهد میدهن عهد نمیشکنن، نظر میکنن نظرشون نمیشکنن. کافر بدن، مشرک بدن و نیکی نظر خود وفا میکنن. برای الله کرده بود نظر خود چه میخواد اجرا کنند. نظرش چی است؟ نظرش قربانی کردن پسر خود. اما نه عهد خود و پیمان خود وفا میکنیم، امانت داد خیانت میکنیم. من کافرها خیانت نمیکردن. پس بعضی از آنها گفتن که
پیش چی برود؟ پیش فالبین برود. همون فالبین بپرسد که در همین امر چیکار کنه در همین کار. پس پیش فالبین رفتن و پرسیدنش. پس فالبین چی گفت؟ فالبین گفت که نام عبدالله در همون چی بنویسید و همون رنگ چی است کو؟ رنگ لطریق توب میتیان. در همون بنویسید و چیرا و 10 شتر. همون سهم یا که همون استریلکه با کدامی که آمد همون را میکنید. خلاصا نام عبدالله را نوشتن و 10 شتر دیگه نوشتن در مقابل. باز نام عبدالله برآمد. باز 10 شتر دیگه زیاتی نوشتن 20 شتر شد. باز برآمد نام عبدالله. خلاصا هم خیل کردن تا آنی که همین 10 تایی زیاد کردن گرفتن نام عبدالله برآمدن گرفت تا آنی که 100 شتر شد. پس وقتی که آخرین بار تاب دادن در 100 شتر همون سهم به چی رفت؟ 100 شتر را ذبح کردن در مقابلی که عبدالله 100 شتر را ذبح کردن، قربانی کردن در پیش خانه کعبه. پس خلاصا همون شترها را ذبح کرد. کسی که میخواست از انسان هاست، از حیوان هاست، گوشت میخورد، هم گوشت بسیار شده بود. پس در همون وقت در دیه یک انسان در قریش در عربا 10 شتر بود. بعد همین روی دادن همین حادثه دیه یک انسان کسی یک انسان میکشد دیش چیشی دیگه 100 شتر شد. و این وقتی که اسلام هم آمد اسلام همین اقرار کرد که کسی که یک انسان میکشد 100 شتر دیه دارد، 100 شتر میسپارد. از پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت است که میفرماید انا ابن ذبیحین، من پسری دو قربانی شونده هستم، یعنی که اسماعیل علیه السلام و پدر خودش عبدالله. و اختیار کرد عبدالمطلب برای پسر خودش عبدالله آمینه را. آمینه دختری وهب پسری عبد مناف ابن زهره ابن کلاب که در همون وقت آمینه که از بهترین زنها بود، هم از جهت نسب و هم از جهت جایگاهش. و پدرش سید بنی زهره، پدرش جناب یا که خوجین بنی زهره بود، هم در نسب و هم در چی و هم مردی شرفمند و مردی بانفوذ بود. پس عبدالله به زنی گرفت و در مکه قطعی زندگی کرد. و بعد از مدتی پدرش او را چی به مدینه فرستاد، به مدینه برای خریدن خرما فرستاد. پس در راه وفات کرد. و گفته می شود که یعنی که قول دیگر هست که به شام رفت، به تجارت به طرف شام، به سوی شام به تجارت رفت با کاروانی که از قریش بود. به همون رفت. در مدینه فرآمد. وقتی در مدینه فرآمد هم وقت بیمار بود و در مدینه به قول دیگر که در مدینه وفات کرد. در دار نابغه الجعدی در همونجا دفنش کردند عبدالله پدر پیغمبر، که در همون وقت سن و سال عبدالله پدر پیغمبر 25 ساله بود. و وفات پدر پیغمبر صلی الله علیه و سلم پیش از تولد شدن خودش بود. پیش از آنکه پیغمبر تولد شود پدرش وفات کرده بود. و این قول بیشتری تاریخ شناسان میگویند. و باز گفته می شود که قول دیگر است که گویا که پیغمبر تولد شد و 2 ماه بود که در اون حال پدرش وفات کرد. 2 ماه بود است در بعضی قول اهل علم. خلاصه این بود قصه کوتاه درباره هاشم و عبدالمطلب و فرزندان آنها. گوش دهید، بهره برید و از دعای که خود ما را فراموش نکنید. السلام علیکم و رحمت الله.